درود، خوش اومدید به جلسه 7 از آموزش‌های کار با برنامه مارولس دیزاینر. این جلسه قراره که با برخی از ابزارک‌های فضای سه‌بعدی آشنا بشیم که برای تنظیمات آواتار استفاده میشه. اول از همه یکی از آواتارهایی که داریم رو وارد فضای سه‌بعدی میکنیم. خب لایبرری رو میبندیم که فضای بیشتری داشته باشیم. خب بذارید از این قسمت شروع کنیم. در این قسمت میتونید رنگ آواتار رو تغییر بدید، مثلا سفیدش کنید یا حالت سه‌بعدی به حالت توری مانندش بکنید. اگه بخواید به حالت قبلی برگرده کافیه که این گزینه رو انتخاب کنید. همونطور که میبینید به حالت قبلی برمیگرده. در این قسمت اولین گزینه‌اش وقتی که انتخابش کنید تنگی و گشادی لباس رو نشون میده. هر چقدر قرمزتر باشه به معنی که اون قسمت کششی هست یا اون قسمت تنگ هستش. مثلا این قسمت که میبینید قرمز هستش به معنی اینه که یه کشش اینجا هستش، یه مشکل اینجا هستش. فکر کنم دوخت اینجا هستش که باید پاکش کنیم. بله، همونطور که میبینید یه دوخت اینجا انجام شده که به دردمون نمیخوره و باید حذفش کنیم. خب درست شد. حالا این گزینه رو انتخاب میکنیم و همونطور که میبینید دیگه کششی در این قسمت وجود نداره. خب گزینه بعدیش برای اینه که ببینید چه قسمت‌هایی از لباس با بدن آواتار برخورد داره. همونطور که میبینید همه نقاط رو به ما نشون میده. خب خاموش کنیم اینا رو. در این قسمت میتونید تنظیمات پارچه رو تغییرش بدید یا با استفاده از این گزینه ها ادیت هایی که میخواید انجام بدید و یا اطلاعاتی که لازم دارید رو به دست بیارید. اولین گزینهش برای اینه که همونطور که میبینید پشت روی پارچه ها رو یکی میکنه و پشت روی باقی نمیمونه. یا قرار دیدید در واقع اون قسمت سیاهی که داشت پشت پارچه بود. در این قسمت پارچه رو برعکس این که پشت روش رو مشخص میکنه و نشون میده که پشتش کجاست، روش کجاست. خب من اینو خاموشش میکنم. در این قسمت پارچه رو به حالت نامرئی در میاره، نسبتا نامرئی، حالت توری و نشون میده که چه حالتی داره توی تن آواتار. حالا مثلا برای تنظیمات خاص و پیشرفته کاربرد داره، مثلا لباس‌های مجلسی که برای خانوما میدوزن یا مثلا کت و شلواری که برای آقایون میدوزن. من خاموشش میکنم. این یک گزینه لباس رو توری میکنه، حالت توری میشه. میبینید از این گزینه برای الگو برداری هم استفاده میشه. در این قسمت با استفاده از این گزینه ها میشه الگوی این لباس رو برداشت با استفاده از این خطوطی که داره، ولی بیشتر به عنوان این استفاده میشه که بدونن لباس تو چه حالتی قرار داره و
اگه لازمه تغییراتی انجام بدن که کاملا فیت تن باشه یا از بدن آواتار فاصله بگیره. حالا کاربردهای مختلفی داره، حالا صرفا این چیزی که من گفتم نیست. هر کاربردی که شما لازم داشته باشید، تو هر قسمتی که لازم داشته باشید میتونید ازش استفاده کنید. این گزینه همونطور که میبینید لباس رو به رنگ‌های مختلف در میاره که راحت قابل تشخیص باشه قسمت‌ها و تیکه‌های مختلف لباس. کاملا متفاوت و مجزاتش نشون میده. این یکی هم شبیه همون گزینه توریش هستش. الگو برداری بیشتر استفاده میشه. نگاه کنید مثلا الگوی یقه فرق میکنه با الگوی تنه یا باستین. تفاوت هایی داره دیگه. حالا هر کجا یک کاربردی داره و میتونید در مراحل آینده ازشون استفاده کنید. خب گزینه بعدی، بذار اینا به حالت قبلی برش گردونم. خب تو این قسمت میتونید آواتار رو هایدش کنید یا به حالت قبلی برش گردونید. با استفاده از این گزینه میتونید نقاطی که ضروریه رو مشخص کنید و لباس تو اون قسمت ها قرار بگیره. چرا درسته میشه نمیدونم. این اول خاموش کنید و بعد به سراغ این گزینه. همونطور که تو جلسات قبلی دیدی با استفاده از این گزینه میتونید لباس رو به جای درست و قسمت مناسب قرار بدید که موقع دوخت مشکلی ایجاد نشه یا چرخش ایجاد نشه. برای قرار دادن قسمت های مختلف لباس استفاده میشه. خب خاموشش کنیم. در این قسمت نشون میده که لباس به چه حالتی قرار میگیره. اگه بخوایم در قسمتی از بدن آواتار قرارش بدیم یا باید تنظیمات لباس در اطراف آواتار هستش. حالا فعلا کاربردی نداره برای ما، پس زیاد توضیح نمیدم در موردش. در این قسمت بسید قبلی رو خاموش کنم. همونطور که میبینید اسکلت بندی آواتار رو نشون میده. با استفاده از این گزینه میتونید حالت بدن آواتار رو تغییر بدید. مثلا دست آواتار رو جاشو تغییر بدید یا پاش رو تغییر بدید. مثلا حتی گردنش هم میشه جابجا کرد. ولی حالتهای عجیب غریب رو روی این آواتار انجام ندید چون که لباس رو خیلی پلتفرم و زشت میشه. حالا اگه دوست داشتید انجام بدید، بایدی در کار نیست. یکم که اندازه های آواتار رو نشون میده. خطوط اصلی خیاطی. در این قسمت هم خطوطی که قبلا با استفاده از این گزینه ایجاد کردید رو نشون میده یا هایدشون میکنه. عجب. این گزینه بعدی خطوط اطراف بدن آواتار رو نشون میده. یعنی حداقل تنگی که باید داشته باشه لباس این حده، یعنی بیشتر از این نباید تنگ باشه. و با استفاده از این میشه تنظیمات لباس و اندازه‌گیری‌هایی که انجام شده برای پارچه در این قسمت رو تغییر داد یا اصلاحشون کرد.
قسمت دکمه رو داریم. اگه دکمه‌ای باشه میتونیم با استفاده از این گزینه رنگش رو به حالت زرد در بیاریم که نشون داده بشه. این همه نقاطی که خودمون علامت گذاری کردیم رو بهمون نشون میده و برجسته‌شون میکنه. اینی هم که افزارک های جانبی هستن، فعلا چیزی ندارم که بتونم با استفاده از اونا بهتون نشون بدم کاربردشون رو. جلسات بعدی حتما ازشون استفاده میکنم. فکر کنم برای این جلسه کافی باشه. امیدوارم که آموزش این جلسه براتون مفید بوده باشه. اگه درخواستی، نظری، پیشنهادی داشتید حتما تو کامنت ها بهم بگید. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.